یه تهدید، یه افشاگری و حادثه‌ای که سرنوشت همه رو عوض میکنه. درود، دیبا نوروز نژاد هستم. به قسمت 109 شربت زغالخته خوش اومدین. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. عمر و آذرخش بحثشون تا خونه کشیده میشه و عمر میگه من مطمئنم که به یه چیزی اصابت کردم. آذرخش میگه شاید اون چیزی که اصابت کردی یه حیوان بوده. به هر حال تو دعواشون رو دیدی. شاید اصلاً حادثه بوده. شروع میکنه به ناراحتی و گریه و میگه من خسته شدم از این همه اتفاقاتی که میفته. من نگران زندگیم و بچم هستم. برو شهادت بده، این مسئله رو تموم کن. سر میز صبحونه خونه عبدالله خان صحبت بوتیک ایشیل میشه و عبدالله خان میگه یه نفر رو برای اونجا ذوالفقار پیدا میکنه. ایشیل نمیخواد که ذوالفقار کسی رو پیدا کنه و نیلای تعصبی میشه و میگه مگه کسی که ذوالفقار میاره چشه؟ مگه میخوان اونو بخرن؟ فاتح حال برادرش رو میپرسه و میگه بیا با ما بریم شرکت. مصطفی میگه نه، الان اینجا خیلی خوبه برام. میخوام فعلا یه مدت تو خونه سرایداری بمونم. ایشیل دست عبدالله خانو میگیره و میگه مصطفی من اشتباه کردم که گفتم تو بری اونجا. الان میبینم که حالت از همه ما بهتره. برگرد همینجا پیش زن و بچت باش. ولی مصطفی قبول نمیکنه و میگه میخوام یه مدت دیگه اونجا تنها باشم. سر صبحونه خونه آسوده گوشی فراز زنگ میخوره و نورسما میگه جواب بده، شاید از بانک باشه. فراز میگه آفرین زن باهوشم. میره بیرون و دمت بهش میگه ما از هم جدا نشدیم. فقط حرفای خودتو زدی. باید بیای هتل. آسوده و اصیل هم متوجه این تماسای مشکوک فراز هستن. یه دختری به اسم یاسمین با سگش میاد تو محوطه خونه آذرخشینا و اونجا با چیمن آشنا میشه. سلماز خانم سر صبحونه متوجه ناراحتی آذرخش میشه و آذرخش میگه دیشب با عمر فیلم تماشا کردیم و گریه کردم، به خاطر اونه. سلماز خانم حال فورکانو میپرسه و آذرخش میگه تا زمان محاکمه چیزی نمونده. خواهشاً در این مورد صحبت نکنیم. مصطفی از این ناراحته که اطرافیانش باهاش خوب رفتار نمیکنن و میگه نمیدونم چیکار کردن که اینا اینطوری میکنن. نیلا یکم دلداریش میده و میگه من میرم خونه مادرم ولی زود برمیگردم. عابدین میاد به اصیل میگه توی اخبار پخش شده که تو رو مثل عنتر دمکوتا معرفی کردن. خبرنگار با یه دختری مصاحبه کرده و اونم از قد و قواره اصیل بد گفته. عابدین میگه هر چقدر پول دادم این خبر رو پاک نکردن. اصیل میگه من میدونم که کار کیه. الان میرم قیامت به پا میکنم. وقتی میره توی اتاق فاتح داره اون کلیپو میبینه و قهقهه میزنه. اصیل بهش حمله میکنه و فاتح میگه میخوام اینجا به یوسف بگم همه جا رو فندق بذاره، چون که هر لحظه ممکنه که یه میمون بیاد داخل. بعضشون بالا میگیره و آسوده و عمرم وارد میشن و از هم جداشون میکنن و فاتح و عمر وقتی تنها میشن عمر میگه مثل بچه‌ها میمونی، چرا یه همچین کاری میکنی؟ فاتح میگه حقش بود. قول میدم که دیگه کاری به کارش نداشته باشم، ولی بعد از اون قضیه آیلین باید این کارو میکردم. نیلای به مادرش زنگ میزنه و احوالشو میپرسه و میگه دارم میرم شرکت. سوتاپم شروع میکنه به اصرار کردن که منم با خودت ببر. آسوده زنگ میزنه به عبدالله خان و جریان رو تعریف میکنه و میگه شما باید بیاین شرکت و بین این دوتا رو صلح برقرار کنیم. آبرومون جلوی همه داره میره. بعد از صبحونه خونه آذرخشینا رفتن تو محوطه استخر، ولی سلماز خانم میبینه که دخترش باز توی فکر و آذرخش میگه داشتم به فورکان فکر میکردم. سلماز خانم میگه به این چیزا کاری ندارم، ولی عدالت الهی بالاخره یه جوری تجلی پیدا میکنه. حتی اگه فورکانم مجازات نشه بعد از 20 سال بچه‌هاش تقاص پس میدن. آذرخشون نصیحت میکنه که بیش از حد دلت به حال دیگران میسوزه. آذرخش با حرفای مادرش ناراحت میشه و میره بالا به صورتش آب میزنه. عبدالله خان میخواد بره شرکت و ایشیل راهیش میکنه و بعد از رفتنش میگه اینم همش بغل گوشمه. میره به واحد مصطفی و وقتی که میبینه نیست میره داخل و تمام وسایلش رو میگرده و میریزه به هم که میکروفون رو پیدا کنه. مصطفی میاد و میگه داری اینجا چیکار میکنی؟ با هم دیگه بحثشون میشه و ایشیل بهش میگه بالاخره اون میکروفون رو پیدا میکنم. آبجی حیات وارد میشه و ایشیل میگه مصطفی اینجا رو به هم ریخته. زودتر تر و تمیزش کن. عبدالله خان میره اتاق آسوده و با هم دیگه صحبت میکنن و عبدالله خان میگه باید یه کاری بکنیم اینا با هم همکاری کنن. توی محله آیوا یه زمین برای هتل داشتیم که کافی شاپ کردیم و نگرفت. بگیم که برن اونجا رو با هم حل کنن. اصیل و فاتح رو صدا میکنن و ازشون میخوان که یه همکاری مشترک راجع به اونجا داشته باشن و
به اونجا سر و سامون بدن. اصیل و فاتح اصلا دوست ندارن این کار رو انجام بدن و مجبور میشن که قبول کنن. بعد از اینکه میان بیرون یکم با هم بگو مگو میکنن. سوتاب با نیلای اومده و میره توی راهرو که یکم بگرده و اصیل رو میبینه. بهش آشنایی میده و اصیل اول میخواد دست به سرش کنه، بعد یاد حرف عابدین میفته و برمیگرده به سوتاب میگه من بهتون زنگ میزنم، راجع به یه امر خیری میخوام باهاتون صحبت کنم. نیلای رفته پیش عمر که باهاش صحبت کنه که به مصطفی سر بزنه. عمر میگه این روزا خیلی سرم شلوغ بوده ولی مصطفی برام خیلی عزیزه و به زودی میام بهش سر میزنم. ایشیل میره مغازه و به لئو میگه یه نفر داره تهدیدم میکنه. فکر میکنم که این مصطفی باشه. لئو میگه یعنی چی؟ آدم مگه پشت سر مادرش انقدر گریه میکنه؟ نکنه که تو کاری کردی که داری تهدید میشی. ایشیل میگه نه من کاری نکردم. اون روانیه. ممکنه دوباره بهم شلیک کنه یا بخواد ذهن دیگران رو با چرت و پرتاش درگیر کنه. تو بهتره که بری تعقیبش کنی و ببینی کجا میره و چیکار میکنه. ذوالفقار هم میخواد برای اینجا فروشنده پیدا کنه، اما تو بگرد یه دختری رو پیدا کن، بعد من اونو به یه بهونه‌ای بیرون میکنم. دختری که ذوالفقار پیدا کرده میاد و لئو هم قایم میشه و از مغازه میره بیرون. دوست دختر فراز دوباره بهش پیام میده و آسوده میاد توی اتاق فراز و یه خورده بهش گیر میده و میگه منو با این زنایی به درد نخور دور و بر روبرو نکن. آخرین هشدارمو دارم بهت میدم. فراز میگه منم بهت میگم از توهم زدن دست بردار. اصیل و عابدین دارن غذا میخورن و اصیل قضیه سوتاپو به عابدین میگه و عابدینم خیلی خوشحال میشه. سوتاپ هم توی ماشین به ذوالفقار و نیلای پوز میده که اصیل بهم گفته یه کار خیری هست و فکر میکنم که میخواد بهم پیشنهاد ازدواج بده. اصیل به عابدین میگه بذار ببینم این ایشیل چی کار میکنه. قضیه من پول نیست. پولی که اون بخواد بده صدقه است برای من، ولی میخوام یه کاری کنم که ایشیل رو توی مشتم نگه دارم که بتونم توسط عبدالله خان شرکت رو از چنگشون در بیارم. عبدالله خان رفته دیدن عمر رو بهش میگه شما اصلا چرا خونه ما نمیایین؟ نکنه آذرش خانم دوست نداره. عمر میگه نه اینطوری نیست. یکم مشکلات داشتیم ولی به زودی برای دیدن مصطفی میام. چیمن و دعا توی کافی شاپ هستن و چیمن به دعا میگه فاتح هم شوهر خوبیه هم پدر خوبی، تو دیگه چی میخوای؟ یکم برای خودت وقت بذار، مثلا یکی از دوستاتو به خونه دعوت کن. دعا یاد یکی از دوستاش میفته که قرار بود با همسرش بیان خونه‌شون و به فاتح زنگ میزنه و اونم اوکی میده برای اومدنشون. صاحب خونه آیلین میره جلوی در خونه‌شو بهش میگه من اینجا رو فروختم و بعد از این باید با صاحبخونه جدید طرف بشی. آیلین سریع به اصیل زنگ میزنه و میگه یه وکیل خوب میخوام که مشکلاتمو حل کنه. الان وقتشی که تو به داد من برسی. اصیل میگه یعنی این که الان انتظار داری که من کمکت کنم. باشه من درستش میکنم. عابدین میخنده و میگه داداش حتما خبر نداره که اون خونه رو تو خریدی. اصیل میگه بی خودی یه خونه هم خریدیم ولی خب تو محله خوبیه، بعداً سرمایه گذاری میشه. تو یه قرارداد اجاره خونه درست کن. بیرسن و ذوالفقار راجع به مصطفی صحبت میکنن و وقتی نیلای میاد میخوان متوجه قضیه نشه و بهش الکی میگن حس کردیم که یکی داره بهت حسودی میکنه. از نیلای تعریف میکنن و بهش پر و بال میدن و اونم خوشش میاد. فاتح از اتفاقاتی که توی روز براش افتاده ناراحت و به دعا میگه تو همچین روزی رو چرا انتخاب کردی برای مهمون؟ یکم با هم سر این موضوع کلکلشون میشه و میرن پایین. نیلگون به آذرخش زنگ میزنه که ما میخوایم برای قهوه خوردن بیایم پیشتون. خانواده آذرخش سر شام هستن و آذرخش از این موضوع خیلی ناراحت میشه. سرماز خانم یکم راجع به این ماجرا به آذرخش حرف میزنه و بعدم حال مصطفی رو از اون بر میپرسه. آذرخش دیگه عصبانی میشه و شروع میکنه به داد بیداد کردن و میگه مامان جون چرا اینقدر سر هر موضوعی بحثو میکشونی به من؟ چرا با ایما و اشاره به من میگی که ممکنه اتفاق برای من بیفته؟ سرماز خانم ناراحت میشه و میگه کاشکی که من بمیرم و راحت بشم. از سر میز بلند میشه و میره و چیمنم به دنبالش میره که آرومش کنه. عمر یکم با آذرخش صحبت میکنه و آذرخش میگه درسته از پوره در رفتم، میرم از دلش در میارم. سرماز خانم داره گریه میکنه و برای چیمن درد دل میکنه که آذرخش میره توی اتاق و یکم با هم صحبت میکنن و از دل مادرش در میاره و با هم آشتی میکنن. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک و بزن که ادامه بدیم. اصیل رفته پیش آیلین و بهش میگه این صاحب خونه جدید تو پیدا کردم. باهاش صحبت کردم و راضیش کردم که یه سال دیگه تو اینجا بمونی و
این قرارداد رو امضا کن و 1 سال بدون اجاره اینجا زندگی کن. بین من و فاتح هم یه قضیه‌ای بوده که حلش کردیم و تموم شده. نیلای میاد پیش مصطفی که بیا بریم پیش مهمونای دعا. مصطفی میگه میخوام یه چیزی بهت بگم. مثلا بگم که ایشیل اومده و اینجا به من گیر داده. نیلای باور نمیکنه و میگه اگه حالت خوب نیست بریم پیش دکترت. مصطفی میگه نه چیزی نیست، قرصمو میخورم. فکر کنم که خواب دیدم. مهمونای دعا اومدن و زن و شوهری هستن که توی دانشگاه باهاشون آشنا شده و الان هم یه کلینیک دندون پزشکی برای خودشون دارن. عبدالله خان شروع میکنه به صحبت کردن و پند دادن بهشون. نیلای هم میاد راجب مصطفی حرفای پرت و پلا میزنه. نیلگون و هاکان اومدن راجب شهادت دادن عمر صحبت کنن و تشکر کنن. اونجا چیمن متوجه میشه که عمر میخواد شهادت دروغ بده. تو خونه عبدالله خان از یه سمت فاتح برای شوهر دوست دعا صحبت میکنه و همش از کارای خودش و اثرگذاریش توی شرکت میگه. از یه سمت هم عبدالله خان داره دختره رو نصیحت میکنه که باید بچه دار بشین. دعا این وسط داره هرس میخوره. آذرخش توی خواب میبینه که دعا روی یه پلی ایستاده و بهش میگه من باید برم، به زودی میمیرم. همه اینا تقصیر توه مامان. به خاطر حقایقی که مخفی کردین این بلاها سرمون میاد. آذرخش به حالت بد از خواب بیدار میشه و عمر دلداریش میده. دو موقع خواب اینو عنوان میکنه که بابا من دوستم آوردم اینجا ولی شماها اصلا نذاشتیم ما با هم صحبت کنیم. خانوادتم که نذاشتن تنها باشیم. فاتح میگه من این امکاناتو برای تو فراهم کرده بودم. ولی تو با دوستای مرفهت وارد رقابت شدی و الان وضعیتمون اینجوریه. دعا ترجیح میده که صحبت نکنن و بخوابن. آذرخش صبح زود بیدار میشه و به دعا زنگ میزنه و میگه یه خواب بد دیدم. دعا میگه باشه من امروز با جمره میام پیشتون. فراز میاد مشکلشو به اصیل میگه و بی پرده عنوان میکنه که دوست دخترم دست از سرم بر نمیداره و اصیلم یکم نکوهشش میکنه و میگه تو باید به این دختره پول بدی. به خاطر اینکه فراز نمیتونه از مادرش پول بگیره قرار میشه که اصیل براش پول واریز کنه. آذرخش خوابشو برای مادرش تعریف میکنه و سلماز خانم میگه چیزی نیست. تو دیروز تحت تاثیر حرفای من قرار گرفتی. عمر دعا هم طولانی میشه. چیمن داره یوگا میکنه و یاسمین با سگش میاد توی محوطه و یکم با هم گپ میزنن و چیمن متوجه میشه که پدر و مادر یاسمین از هم جدا شدن و گاهی پیش پدرش و گاهی پیش مادرش میمونه. به خاطر همینم نمیخواد زیاد خونه باشه. آذرخش میاد چیمن رو برای صبحونه صدا میکنه و به یاسمین هم تعارف میکنه. چیمن به یاسمین میگه فردا برای یوگا بیا. برای مصطفی بسته پستی میاد و یه دوربین خریده که جاساز کنه. بیرسن وارد میشه که رختچرکا رو ببره و مصطفی بهش میگه دیگه وارد این اتاق نشو. ولی بیرسن دوربین رو میبینه و میره بیرون. میره توی اتاق ایشیل و ایشیل بهش میگه اگر راجب من به کسی چیزی بگی آخرین حرفی میشه که به زبون آوردی. بیرسن میگه اومدم وفاداریمو بهتون ثابت کنم. قضیه یه دوربین مصطفی رو براش تعریف میکنه و ایشیل هم بهش پول میده. فاتح و اصیل با کلکل سوار ماشین میشن که برن برای پروژه. آبدین به دوست کرای میگه باید به ایشیل زنگ بزنی و بگی 500,000 دلار میخوای. اصیل و فاتح توی ماشین یکم با هم کلکل میکنن و فاتح وقتی متوجه میشه که پدر اصیل فوت شده غمگین میشه و بهش سرسلامتی میده. ایشیل و دعا دارن با هم صحبت میکنن که از شماره ناشناس به ایشیل زنگ زده میشه. وقتی جواب میده دوست کرای ازش پول میخواد. ایشیل میره با مصطفی صحبت کنه که میبینه خونه نیست و میاد بیرون. لئو در حال تعقیب کردن مصطفی هستش. فاتح و اصیل رفتن به محل پروژه و دارن فکر میکنن که اینجا رو چیکار کنن. اصیل میگه باشگاه ورزشی بزنیم و فاتح نمیخواد کم بیاره و میگه فکر میکنیم راجع بهش. با کلکل تصمیم میگیرن که برن غذاخوری. نیلای رفته خونه این مادرش و اونجا دوستش رو میبینه و دوستش بهش میگه برای من لوکیشن بفرست میخوام بیام خونتون. سوتاب به نیلای میگه این دوستت به درد رفت و آمد نمیخوره. بعدن نگی که نگفتی. توی غذاخوری اصیل یکم سر به سر فاتح میذاره و میخنده. ایشیل رفته پیش مشاور املاک و میگه میخوام اون خونه‌ای که عبدالله خان به نامم کرد رو بفروشم. مشاور میگه این خونه حیفه ولی اگر بخوای زود نصف قیمت بفروشی براش مشتری دارم. فراز رفته دیدن دمت و دوباره همون حرفا رو بهش میزنه و ازش میپرسه نیاز مالی داری یا کمک میخوای؟
دمت هم عصبانی میشه و میگه کی از تو کمک خواسته؟ منو بردی گذاشتی نوک قله، فکر کردم که ازم دست نمیکشی. مگه تو نمیگفتی که با زنم خوش نیستم، منو درک نمیکنه؟ فراز بهش میگه اگر ازم کمک خواستی بهم زنگ بزن. دمت عصبانی میشه و شروع میکنه به داد بیداد کردن و بعد از رفتن فراز پیش خودش میگه این قضیه اینجوری تموم نمیشه. چندین برابر دردی که من کشیدم رو میکشی. نورسما اومده دیدن مصطفی و از اون برم عمر میاد یکم باهاش صحبت میکنه و میگه تو دیوونه نیستی، خیلی هم عاقلی. مبادا دوباره بخوای اون کارا رو بکنی و ریسک کنی، برای زندگیت سرمایه گذاری بکن. لئو زنگ میزنه به ایشیل و داد بیداد میکنه که از صبح منو فرستادی دنبال مصطفی، همش یا رفته زیارتگاه یا قبرستون. ایشیل جریان فروش خونه رو عنوان میکنه و میگه میخوان ازم اخاذی کنن. فوراً باید مصطفی رو گروگان بگیریم. جمره و آلو رو برده خونه آذرخش رو کنار استخر نشستن و همگی دارن با هم گپ میزنن و صحبت میکنن. نیلا یه جفت جوجه برای مصطفی خریده که توی خونه سرگرم بشه. بعد از رفتنش ایشیل با یه ساک پول میره در خونه مصطفی رو میزنه و میکشتش بیرون و میگه بیا این پولو بگیر و دیگه هم تهدیدم نکن. مصطفی میگه چه تهدیدی؟ از اونور شماره ناشناس زنگ میزنه. ایشیل متوجه میشه که این کار مصطفی نبوده. دوست کرای میگه اگه پول آماده است برات لوکیشن میفرستم شب بیا. دوست فاتح میاد به دیدنش و بهش میگه از زنم جدا شدم. تا این دخترها تو این محیطای مجازی هستن من چرا باید برم زن بگیرم؟ بیا نگاه کن، یه نمونهش رو ببین. به زور گوشیو میده دست فاتح و فاتح میبینه که پیج چیمن هست و با جمره هم عکس گذاشته. عصبانی میشه و میگه مردک این خواهر زن منه. نیلای به دعا گیر میده که آره شماها نمیخواستین من بیام پیشتون، پیش دوستتون، ولی امشب من دوستم رو دعوت کردم و شما میتونین بیاین. دعا میگه این دوستت تا حالا کجا بوده که تازه اومده؟ نیلای میگه من زیاد دوست باز نیستم. کسی که شوهر میکنه باید به فکر زندگیش باشه. کسی که دوست بازی میکنه حتما یه مشکلی توی زندگیش داره. دعا میگه نیلای این نصیحتای اینستاییت رو برای خودت نگه دار، رو من تأثیری نداره. عبدالله خان داره قرآن میخونه و ایشیل میاد بهش میگه مادر یکی از دوستام مریضه. میخواد راضیش کنه که یه ساعته بره مادر دوستش رو ببینه و برگرده. عبدالله خان میخواد باهاش بره که ایشیل میگه اگر تو بیای اونا معذب میشن. من زود میرم و میام. تو هم براشون دعا بخون. فاتح وقتی میاد خونه سر عکسایی که چیمن توی اینستا گذاشته بوده با دعا بحثش میشه و میگه خواهر زن من نمیتونه عین هرزه ها عکس بذاره. اینا چیه؟ همه میرن بهش مسیج میدن. نمیتونه عکس دختر منو بذاره. دعا میگه به تو ربطی نداره. تو نمیتونی برای خواهر من تعیین تکلیف بکنی. با هم دیگه بحثشون بالا میگیره و دعا میگه من دارم میرم از تو دور باشم. فاتح میگه آره میری ولی دوباره برمیگردی. دعا میره به آبجی حیات میگه وسایل جمره رو آماده کن میخوام ببرمش. آذرخش و عمر دارن راجع به قضیه فورکان صحبت میکنن و آذرخش میگه نمیخوام یه بلایی سر بچه‌هامون بیاد و عذاب وجدان داشته باشیم تا آخر عمرمون. دعا میخواد جمره رو با خودش ببره و جلوی در با فاتح بحثشون میشه و فاتح میگه میدونم داری میری خونه مادرت، فردا میام بچه‌مو برش میگردونم. ایشیل به لوکیشنی که بهش داده بودن میرسه و با اصیل روبرو میشه. اصیل میگه شنیدم توی دردسر افتادی، اومدم کمکت کنم. خودتو درگیر چه کارایی کردی زن داداش؟ پسری که ازت باجگیری میکرد و گیر انداختم. این پولم دست خودت بمونه، مشکلی نیست. دیگه به من مدیونی. باید در حقم یه خوبی بکنی. دعا با ناراحتی داره رانندگی میکنه و جمره رو روی صندلی عقب نشونده. به مادرش زنگ میزنه و میگه میخوام یه مدت بیام پیشتون. با فاتح دعوا کردیم و از خونه اومدم بیرون با جمره. توی مسیر جنگلی با یه ماشین برخورد میکنه و ماشینش منحرف میشه و چند تا کله ملق میزنه. آذرخشم از اون بر با ناراحتی صداش میکنه و ماشین بعد از چند تا معلق زدن میسته و دو بیهوش میشه. مرسی که تا اینجا همراهم بودی. دوست دارم بدونم که این سریال براتون جذابتر شده یا نه. لطفاً نظراتتون رو کامنت کنید. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.